خب اوکی شد. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز، دوستداران نقاشی رنگ روغن. ما کلاس‌های رنگ روغنمون رو شروع کردیم. برای آبرنگ من گذاشته بودم این ویدیوها رو، ویدیوهایی که توضیح میدادم و گذاشتم توی ممبرشیپم، ولی متوجه شدم که خیلی از دوستان، یعنی اکثر از دوستایی که کلاس‌های منو توی یوتیوب دنبال میکنن، آموزش‌های منو دنبال میکنن، از داخل ایران هستن و به خاطر همین براشون مقدور نیستش که وارد ممبرشیپ بشن. یه مقدار سخت شد. من تصمیم گرفتم که کلاس‌های مقدماتی رنگ روغنمو به صورت باز توی یوتیوب هم قرار بدم که همه بتونن استفاده بکنن. یک تابلوی گل با هم شروع کردیم. تابلویی که ببینید تکنیک‌های مختلفی وجود داره توی رنگ روغن. فعلا با همین تکنیک شلاقی ما شروع بکنیم، چون برای کار مبتدی که میخوایم سریعتر کار تموم بشه و هنرجو به یه نتیجه برسه سریع و خسته نشه از کاری که انجام میده، این تکنیک مناسب تری دیدم که به وسیله کاردک اجرا میشه. 2 لایه کار میکنیم، یه لایه آستر کار میکنیم و یه لایه هم که روی کار رو انجام میدیم. روی کار چون برجسته میشه سریعتر پوشیده میشه و کار در میاد. کار یه مقدار فانتزی تره ولی خیلی شیک و زیباست و میتونه به عنوان یک تابلو نقاشی توی منزلتون بدرخشه. 3 تا ویدیو قبلی که گرفتم آموزش کامل کشیدن این تابلوه و امروز با هم یه مروری میکنیم و من رو توضیح میدم بهتون، نکات جدیدی رو خدمتتون میگم و امروز 0 تا 100 این ویدیو رو همراه شما هستم. امیدوارم که براتون مفید باشه. در ضمن درخواستی هم که طبق معمول دارم اینه که لطفاً کانال من سابسکرایب کنید. یه کانال تلگرام و کانال اینستاگرام هم دارم، اگه دوست داشتید که تو اونجا همراه من باشید توی دیسکریپشن آدرسش هست، میتونید اونجا دنبال کنید. بریم با هم ببینیم که 0 تا 100 این تابلوی گل به چه شکل با چه تکنیکایی انجام میشه. همراه من باشید. خب بچه‌ها، امروز میخوام جواب کامنت های شما رو بدم و همچنان که جوابتون رو میدم توضیحات روی ویدیو هم با همین کامنت ها داده میشه. خب توی ویدیو اولی که من گرفتم که آستر زدن بود، نکنید اول که طراحیه که همونجور که دیدید من دستگاه و ابزار و کپی و این چیزا استفاده نکردم. حواستون باشه سعی کنید طراحی خودتون اونقدر وارد بشید که اجرا بکنید. یه طرح ساده مثل این گل دیگه لازم نیستش که برید شما کپی کار کنید. متاسفانه خیلی‌ها دیدم از هنرجوها برای اینکه کارشون راحت کنه از زیر کار در میرن، کاغذ میندازن، نمیدونم زیرش کاربن میذارن، نمیدونم چه کارایی. این کارا رو نکنید. این کارا اصلا جالب نیستش برای نقاش شدن و نقاشی کردن. چرا حالا کارهای خیلی سنگین کلاسیک که میخواید بزنید و این کارا، حتی اساتیدم خودشون میرن و پک میکنن یا از این کارهای کپی کردن انجام میدن طرحو. ولی برای این کارهای ساده چه این کاری نکنید، طرح خودتون بزنید، به این شکل خیلی زیباتر میشه کارتون. خب توی ویدیو اولم همونطور که میدونید 3 تا ویدیو گرفتم با توضیحات کامل و امروزم با سوال هایی که شما تو کامنت ها گذاشتید توضیح میدم براتون روی ویدیو. اولین ویدیو که قسمت 10 آموزش رنگ روغنمونه. بعد خانم شهراسا تشکر کردن، خواهش میکنم. بعد آقای مهدی قلب گذاشتن. ناهید تشکر کردن، عالی نوشتن، خواهش میکنم. خانم طلا درود بر شما، خوبی هم که سوال نیست، خواهش میکنم. زنده باشید، موفق باشید، عالی بود. نوشتن که عالی بود، ممنونم. میشه یه زحمتی بکشید و عکس گل رو بذارید تا بتونیم از روی تبلتمون دانلودش کنیم و بکشیمش. ممنون که اینقدر با حوصله آموزش میدید. خب نگاه کنید، طرح گل رو من کنار کار گذاشتم، یعنی توی ویدیو اولم طرحی که دارم میکشم رو گذاشتم، ولی چون میخوام خلاقانه عمل بکنم دوست ندارم شما هم درگیر مدل بشید. همونجور که من کار میکنم شما کار بکنید. دقت میکنید ما قرار نیستش که یه چیزی شبیه خودش در بیاریم، قراره که یه ایده از یه کار بگیریم. حالا من حتی تو ویدیو اولم گذاشتم داریم از روش میکشیم و حالا یه کارای جای خودمونم تغییر میدیم. چون تکنیک اجرا میکنم حالا تکنیک خودمه، فقط ایده گرفتم و کار اجرا کردم.
دانسته ها. خب سوال کردن چرا اکثر نقاش ها از کل شروع میکنن، از جزء به کل هم میشه رسید در اجرای رنگ ها منظورمه. ببینید بهتره که از کل به جزء بریم دیگه. شما وقتی کلیت رو بکشید بعد پشت سر هم جزئیات رو راحت تر میتونید در توش در بیارید. وقتی جزئیات، بعضی از نقاش ها اگه دقت کرده باشید شاید منظورت اینه که مثلا یه دونه چهره دارن میکشن، یه دونه از چشم شروع میکنن، چشم بعدی بینی، این یه مقدار سخت‌تر میشه. اونی که حالا خیلی حرفه‌ای شده توی کارش و توی ذهنش اون طراحی و اون رنگ ها رو داره، بله میتونه از جزء به کل بره، ولی نرمالش اینه که کلیت رو بکشیم و بعدش وارد جزئیات بشیم. خب ادوار دانستا چرا بعضی لایه ها تعدادشون بیشتر ولی بعضی ها در 2 مرحله کار تموم میکنن؟ تفاوتشون در چی است؟ کدوم بهتر از استانداردتر هست؟ نگاه کنید، شما لایه ها فرق داره. نگاه کنید تکنیک لایه گذاری تکنیک داوینچی تقریبا بهش میگن. داوینچی برای اینکه مونالیزا رو بکشه چندین لایه، شاید 10-15 تا لایه کار کرده که یه مونالیزا در اومده. تکنیکش به این شکله که انقدر نازک میذاره، کار خیلی نرمتر، صافتر. حالا توی کارهای کلاسیک به اون شکل میتونید اجرا بکنید. توی کارهای کلاسیک معمولا لایه به لایه انجام میدن. هر نقاشی یه تکنیکی داره دیگه. مثلا این کاری که مثلا کار تکنیک پینویی ما داریم کار میکنیم، شلاقی ضربه زدن کار میکنیم، رنگا رو برجسته میذاریم، رنگا اونقدر برجسته هستن که لازم نیستش که لایه رو کار بکنیم. چرا؟ تاشهای متفاوتی رو کار اثر گذاشته میشه، ولی لایه های مختلف مثل کارهای کلاسیک انجام نمیدیم. این تکنیک کلاسیک نیست. ان شاءالله تو اگه بعداً وارد کار کلاسیک شدیم حتما به شما لایه به لایه کار خواهم کرد. بستگی به تکنیکتون داره. بازم پرسیدن که سلام، با روغن بزرگ رقیق کنیم در لایه اول. یه ذره وقتی می نیستن غلط خطوط داره، من سخت میخونم. بذارید من بخونم یا ببینم. ببینید سوالاتتون رو خواهشاً نگاه کنید که این غلط املایی داره که درست کنید. من اصلا نمیتونم بخونمش. سلام، با روغن بزرگ رقیق کنیم در لایه های اول چند رو بذاریم تا خشک بشه، نقاشی ترک نمیخوره، رد قلم میفته، اشکال نداره، یا رنگ ها رو اشتباه بذاریم تو لایه های بعدی میشه درست کرد. ببین روغن بزرگ مدیومیه که شما روغن رو باش رنگ رو باش رقیق میکنید، مثل سیمان میمونه لایه آجر. شما وقتی که اون باشه، وقتی رنگ خوش بشه خیلی استحکام بیشتری پیدا میکنه. و اینکه لایه به لایه، بله لایه بعدی هم میتونید روش بذارید اشتباهتون رو برطرف بکنید. بعد قلب گذاشتن، گفتن بعد یکی مثل گفته به صورت لایو هم بذارید. چشم، من ان شاء الله توی فرصت مناسب که ابزار و وسایل رو تهیه بکنم لایو هم حتما میذارم. یکی از دوستان گفتن که صورت لایو هم بگیرید. لایو خیلی جالبه. حالا ان شاء الله یکی دو تا نرم افزار هست، یه سری دوربینامو بهتر بکنم حتما براتون لایو میذارم، میشینیم با هم گپ میزنیم، نقاشی میکنیم. خب نوشتن که اگه امکانش هست آموزش هاتون رو تند نکنین، سرعتش رو کار انجام بدید همراه با توضیحات که ما هم گام به گام با شما بیایم جلو. چشم، تمام سعی من اینه که به سمت جلو که میریم من هر چقدر که میگذره سعی میکنم سرعت ویدیو رو زیاد نکنم، کم باشه که شما کاملا تیکه بدیم. ولی خب بعضی از ویدیوها نمیشه. مثلا تو این ویدیو که من دوباره یه ویدیو کامل دارم میگیرم 1.5 ساعت، شما 3 تا ویدیو قبلی نگاه کنید، تمام با جزئیات با دقت همه رو توضیح دادم. شما اگه میخواید با توضیحات ببینید اون ویدیوها رو 3 تا ویدیو رو ببینید. اینجا که میخواید 0 تا 100 رو ببینید و توضیحاتم من روش بدم، پرسشاتونم جواب بدم، شما به همین شکل تماشا بکنید و یاد بگیرید. اگه میخواید آهسته باشه اون ویدیوهای آهسته‌شو رو ببینید حتما. باز آموزش گل و منظره بذارید، سایه رو بگید. چشم، حتما میذارم براتون. آموزشون خیلی خوبه، خواهشاً ادامه بدید و فیلم سریع نکنید، این خوبه روشتون. چشم.
خیلی دارن تایید میکنن که به سرعت آهسته است و توضیح دادم روش. چشم، حتما این کار رو میکنم. بچه همچنین که من توضیح میدم قلم دستم رو توی حرکت ها ببینید. بازم اگه احیانا دارید میبینید میخواید با سرعت پایین ببینید، 3 ویدیو قبلی با سرعت نرمال و کاملا هم توضیح دادم براتون. چشم، سریع نمیکنم سرعت رو. عالی، لطفا هم توی ادامه بدید. چشم، بسیار قشنگ، خواهش میکنم. سپاس و درود بر شما. عالی، درود و سپاس. به همین شکل. خب برم ببینم که کامنت هایی که توی ویدیوی دوم همین نقاشی گل گذاشتن چیا هستش. خب از دوستای افغانمون همیشه لایک میکنن، سپاسگزارم. ان شاءالله موفق باشید. سلام، خسته نباشید گفتن. دستاتون پرتوان. همچنین میگن حس خوبی داشتم. نقاشی کنن حس خوبی داره. من توی آتلیه‌ام هر وقت کسی وارد آتلیه‌ام میشه میگه واو چقدر اینجا جو و حسش خوبی داره. کلا شما به هر کاری رو بکنید یواش یواش حس و حال اطرافتون همون شکلی میشه. سعی کنید محیط اطرافتون رو بر طبق سلایق و علایق خودتون به وجود بیارید. اگه میخواید نقاش بشید مطمئنا محیط اطرافتون پر از رنگ و ایده و انرژی و این چیزا خواهد شد و همه میپسندن و اصلا همین چیزاست که خود من شخصا عاشق نقاشی شدم و دوست دارم ادامه بدم. سپاسگزارم. تدریس شما عمیق، کاربردی و قابل ستایش است. ممنونم. موفق باشید. بازم قلب گذاشتن، سپاسگزاری کردن. عالی، خواهش میکنم. خدا قوت به من فرستادن. خانم طلا. بعد بسیار عالی، مثل همیشه عالی بود. بعد نوشتن که استاد الان شما به سبک امپرسیون کار میکنید. ببینید این نقاشی که دارم به صورت شلاقی کار میکنم یه حالتی از امپرسیون هم هست، ولی یه کاریه که از توش نقشی مشخصی در میاد. امپرسیونیست کارا میدونید که همشون با تاشهای رنگ در کنار هم قرار دادن رنگ‌های مختلف یک طرحی رو میکشن و زیاد رئال نیست، ولی تو کار ما این یه کمی گل حالت خودش در میاد. آره میتونیم بگیم امپرسیونی شلاقی ضربه میزنم، ولی بیشتر بگیم که سبک پینویی بیشتر اینو قبول دارم که به سبک پینو حرکت ها رو میزنی و در نهایت بعضی قسمت رئال در میاد. خب نوشتن که لطفاً توضیح مختصری بدید که چرا شما از روغن بزک استفاده میکنید، چون بعضی از اساتید خیلی از روغن بزک ایراد میگیرن، مثلا کارو زرد میکنه. نوشتن که مثلا کارو زرد میکنه، اثرش روی بوم میفته و غیره. ممنون میشم از پاسخگویی شما استاد بزرگ. امیدوارم میشه. خب زنده باشید. ببینید از اون موقع که من کار کردم روغن بزک استفاده کردم، شاید یه مقدار زرد بکنه، ولی سعی میکنم زردیشو با رنگ‌های دیگه بگیرم. سعی کنید که روغن زیاد نزنید. بله مثلا روغن بزرگ توی رنگ‌های آبی بنفش رنگو یه مقداری شاید تو به مرور زمان بپرونه، ولی تو رنگ‌های دیگه زیاد تاثیر نداره. مثلا تو رنگ‌هایی که خودش زرد داره، قرمز داره، زیاد تاثیر نداره. به عنوان مدیوم این بعد از یه مدتی دستتون میاد که چه مقدار رو زیاد روغن نزنید که بخواد تاثیر آنچنانی داشته باشه که بخواد رنگتون رو عوض بکنه. بله تو کارهایی که خیلی روشنه سعی کنید روغن بزرگ خیلی کمی استفاده بکنید، خیلی کم. ولی تا اونجا که من کار کردم همه اساتید از روغن بزرگ استفاده میکنن. خب لطفاً درباره ارزش رنگی ها و اینکه ملاک این ارزش رنگی ها چیه توضیح بدید. ممنون. چشم، حتما اینو توی نقاشی رنگ روغن پیشرفته وارد ارزش‌های رنگی هم میشیم، ولی تو دایره رنگ‌هایی که من به شما توضیح دادم تا یه حدی اشاره کردم بهش که مثلا رنگ‌های مکمل چیه، اینا چیه، چه رنگایی با هم ترکیب کنیم، سفید بخوره چه اتفاقی میفته. برای مبتدی اینا کافیه. برای پیشرفته چشم حتما درباره ارزش رنگ‌ها صحبت می‌کنم براتون. بسیار مفید و مورد استفاده توصیه‌های شما استاد. خواهش می‌کنم. بی نهایت عالی استاد. فقط اگه لطف کنید بعداً کار با رنگ‌های مکمل و خاکستری‌هایی که از ترکیب رنگ‌ها به دست میاد رو هم آموزش بدید. خیلی ممنون میشم. ببینید رنگ‌های مکمل رو که بله من الان به شما گفتم این تابلویی که دارم میکشم الانم داریم آسترش رو کار میکنیم با کاردک با قلمو.
همونجوری که توی کلاس قبلم گفتم، نگاه کنیم این تابلو اولمونه که رنگ روغن کار میکنیم. خیلی ها از مبتدی دارن شروع میکنن اینا رو با هم داریم کار میکنیم و سعی میکنم که خیلی رنگا رو پیچ در پیچ نکنم. من خودم بعضی وقتا توی رنگکار حرفه‌ای که دارم انجام میدم انقدر پالتم از رنگ شلوغ میشه که آدم گیج میشه، اصلا به قول معروف گرگیجه میگیره آدم. اگه من این کارو میکردم، میومدم کلی رنگ‌های مکمل و از یه آبی 10 تا مثلا درست میکردم میذاشتم تو اینجا، مطمئنم خیلی دریافت نمیکرد یه هنرجویی که تازه شروع کرده. سعی کردم که رنگ‌های خیلی ساده شروع بکنم، از 2 تا 3 تا 4 تا رنگ کار کردم و همونطور که دیدید با همین چند تا رنگم خیلی قشنگ تابلو در میاد. بعدن توی تابلوهای بعدی حتما از رنگ‌های خاکستری، رنگ‌های مکمل استفاده میکنی و ببینید که چقدر کار زیباتر خواهد شد. نوشتم بی‌نظیره، خواهش میکنم، ممنون، تشکر کردن، نایس. این کامنت های انگلیسی نایس و این چیزا میزن، ازتون درخواستم که دارم اینه که کامنت های انگلیسی هم بذارید برام، خیلی ممنون. توی یوتیوب برام خوبه. خب برای کانال خوبه دیگه، برای من که کار از من گذشته دیگه، ما کارمون رو انجام میدیم. خب بریم این یکی ویدیو رو نگاه بکنیم، کامنتاشو، و اینم ویدیوی آخر که ببینم سوالای بچه ها چیه. تشکر کردن، بسیار عالی، خواهش میکنم. نوشتن که استاد عزیز اگر روی بوم رنگ اضافه نباشه عیب داره؟ امیدوارم منظورم به شما گفته باشه، متوجه نشدم من. اگر روی بوم رنگ اضافه نباشه عیب داره؟ امیدوارم منظور به شما گفته باشه. من دقیقا متوجه این سوال نشدم، ولی فکر میکنم اینکه حجم‌ها رو دارید صحبت میکنید. شما میتونید با حجم‌های رنگی کمتر از منم کار بکنید. حالا خیلی هم شاید بعضی بگن که این خب با این حجم رنگ اگه کار بکنیم زود رنگامون تموم میشه. خب میتونید رنگ‌های حجم‌های رنگی کمتری بردارید و اجرا بکنید، ولی یه مقدار بعضی جا رنگ‌ها رو برخیلی مثلا تو نورها رنگ‌هاتون کاملا برجسته باشه خیلی مناسب تر. سلام و خسته نباشید گفتن. نوشتن که استاد عزیز باید حتما رنگ به حالت برجسته روی بوم باشه؟ بایدی وجود نداره، شما هر جور که دوست دارید. اگه فکر میکنید که به این شکل برجسته مثلا توی هزینه‌های رنگ و این چیزا براتون یه مقدار مشکله، همه رو با قلم کار بکنید، نازک کار بکنید. ولی تو این تکنیک که میخواید سریع تموم بشه، وقتی کاردک میزنید رنگ‌های برجسته و هم دارید اجرا میکنید، کار خیلی سریعتر تموم میشه. بعد اون برجستگی توی انعکاسایی که از طرف نور به وجود میاد کارو خیلی شیک میکنه. بعد درود بر شما. نوشتن آموزشتون کیفیت بالایی داره، خواهش میکنم. یه سوال این که برای براق و جلوه دار کردن تابلوی روغن وارنیش رو به چه زمانی باید بزنیم روی کارها؟ نکنید ورنیو باید تابلوتون کاملا خشک شده باشه. توی رنگ روغن بستگی داره که چه میزانی خشک‌کن به روغنتون زده باشید. اگه خشک‌کنتون، من خشک‌کن مثلا میتونم بزنم 3 ساعت 4 ساعت خشک بشه. اگه خشک‌کنتون 3-4 ساعت خشک میشه بذارید یه هفته بعد ورنی بزنید. اگه خشک‌کنتون 1-2 روزه خشک میشه بذارید 2-3 هفته بعد وارنیش بزنید. اگه اصلا خشک‌کن استفاده نکردید تو روغنتون بذارید 1-2 ماه 2-3 ماه بعد ورنیشو بزنید. ورنی زمانی باید زده بشه روی تابلو که تابلو کاملا رنگ خوش شده باشه، یعنی عمقی خوش شده باشه. پس موکول بکنید به زمان بعد. قلب گذاشتن. نوشتن که لطفاً پورتره آموزش بدید، خواهشمندم، چون ویدیو پورتره خیلی کم هست، عالی آموزش میدید. چشم. ببینید رنگ روغن خیلی داستانهای زیادی داره. ما از این شروع کردیم، حالا در خدمتتون هستم. حالا کار میکنیم، گل کار میکنیم، طبیعت بیجان کار میکنیم، استیل لایف کار میکنیم، منظره کار میکنیم، پورتره کار میکنیم، فیگور کار میکنیم. تمام اون آموزشایی که من دادم توی طراحی ها همشو تو رنگ اجرا خواهم کرد براتون. انشالله ادامه دار خواهد بود. عالیه، خواهش میکنم. نوشتن که بک‌گراند ضمن زیبایی استفاده از کاردک چقدر مفید بود؟ برای بک‌گراند منظورتون آموزش دیدن نحوه کاردک زدن و چه نقشی در زیبایی کار داره؟
و پاسخ شما اگر در یک جلسه 1.5 ساعت یک تابلو آموزش بدید، به نظر من بهتره. ببینید هنوز من سر این مسئله خیلی به قطعیت نرسیدم. اکثر بیننده های یوتیوب از ویدیوهای خیلی بلند خسته میشن. تعدادی که میان ویدیو رو میخوان به صورت کامل مثلا 1-2 ساعت بشینن تماشا کنن، تعدادشون خیلی کمه. به خاطر همین من مجبورم که یه مقداری یه تعادلی برقرار بکنم. حالا سعی میکنم که مثلا ویدیوهای بلند رو توی 3 مرحله 3 تیکه بذارم، بعد مثلا یه ویدیو ازش بلند بگیرم یه ذره، مثلا تو اینا این کاری که الان ببینید سرعتش 2 برابر کردم. سرعتش اونقدر زیاد نیستش که شما نبینید چه اتفاقی داره میفته. شما قشنگ میبینید که من چجوری هم کاردک میزنم، چجوری شاخه ها رو میزنم، همه اینا رو میبینید. سعی میکنم که تا حد امکان سرعت ویدیو رو زیاد نکنم. سلام استاد جان، چقدر قشنگ بود، به خصوص نکاتی که حین کار آموزش میدید. کاسبرگ درست گفتید. آره یه جایی من توی گل کشیدن این گل این وسطش رو نمیدونم اسمش چی بود، پرسیدم یکی از دوستان گفتن کاسبرگ، امیدوارم که درست باشه. همینطوره. خب تشکر کردم. دوباره درود بر شما، زنده باشید. بعد استاد خسته میشه، واقعا زیبا کار میکنید، خواهش میکنم. زیبایی که سعی کنید در نگاه شما باشد، نه در آنچه که به دان مینگرید. امیدوارم زیبا باشه و مورد پسندتون باشه و ازش نکاتی رو یاد بگیرید. ایشون هم فرمودن که کل آموزش رو یه جا بذارید. این ویدیو برای همینه، الان 0 تا 100 رو گذاشتم که همراه با سوالاتتون که من جواب میدم توی کامنت ها میتونید در دوباره 0 تا 100 رو تماشا بکنید. توضیحاتش هم که قبلا به شما دادم. میشن که ممنون از کارهای قشنگتون. توضیحات نوشته میشه خیلی خوبه، ولی یه مشکل نوشته توضیحاتی که نوشته میشه جلوی دیدو میگیره، قسمتی از کار جلوشو میگیره. ببینید این زیرنویسی که الان زیر میبینید شما من میذارم، این زیرنویس ها چسبیده نیست. شما یه دکمه CC کنار اون دستگاهی که دارید باش تماشا میکنید تو صفحتون هست، اون اگه خاموش بکنید زیرنویس هم میره باش. ایشون هم گفتن اگه 3 تا فیلم در یک نوبت اجرا بشه به نظر من بهتره. همین کار دارم میکنم که دیگه این سری این کار انجام شده. پس برای اینکه زیرنویس اذیتتون نکنه اون دکمه CC رو خاموش کنید. زیرنویس چسبیده به فیلم نیست میشه. تشکر کردن و تشکر کردن. زنده باشید. این کامنت هایی بود که دوستان گذاشته بودن برای این 3 تا ویدیویی که برای آموزش این گل من گذاشتم توی یوتیوبم. اگه سوالی چیزی براتون پیش اومد توی کامنت ها برای من بنویسید، من همونجا براتون می نویسم و اگه فرصتی هم باشه توی یک چنین ویدیوهایی که به صورت کامل اون ویدیو رو دارم پخش میکنم حتما به سوالاتتون پاسخ خواهم داد. خب بریم روی ویدیو. توی این مرحله دیگه به مرحله گلش رسیدیم. نکنید مرحله آستر من خیلی خلاصه گذاشتم براتون که دیگه سریع رد بشیم. آسترشو سرعتشو اونقدر زیاد نکردم و الانم که روی کار گل رو میخوایم اجرا بکنیم و توضیحاتش هم قبلا به شما دادم. بچه‌ها سعی بکنید خیلی آزاد کار بکنید، خیلی راحت کار بکنید. یه گلی که مثل این دارید میزنیم فقط این نیست. این تکنیکی که دارم اجرا میکنم ممکنه یه گل روز باشه، ممکنه یه گل محمدی باشه، هیچ فرقی نمیکنه. فقط شما باید به بافت‌ها آشنایی داشته باشید. قلموتون رو که وقتی میخواید یه گل مثلا داوودی بکشید، ضرباتش با یه گلی که مثل این گلبرگ‌های کشیده‌ای داره فرق داره. اینه که در جهت فرم گلبرگ بکشید گلبرگ در میاد. این نکته خیلی مهمه که شما بافت ها رو بشناسید. اگه شما دقت کرده باشید خود داوینچی برای اینکه نقاشی بکشه خیلی مطالعه میکرد. حتی برای فیگور چهره میرفت خیلی از جنازه رو تشییع میکرد. یا مثلا توی طبیعت دقت کرده باشید خیلی از نقاشا علاقه‌مند هستن که برن توی طبیعت گل و درخت رو لمس کنن، از نزدیک ببینن. چرا این کارو میکنن؟ اولا که طبیعت روح میدمه به جسم و بدن انسان. یعنی واقعا روحیه که میتونی باش تمام مشکلات
روانی و اختلالاتی که توی این دنیای امروزمون هست و واقعا با اونا دور کنیم و حلشون کنیم این مسئله رو. دومین کار که شما دارید میرید توی طبیعت اینی که بافت ها، فرم ها، جنسیت های درخت ها، گل ها، تفاوتشون با هم، اینا وقتی که شما نگاه بکنید به اینها مثلا شناخت براتون به وجود میاد. یه گل رو نگاه میکنید گلبرگ هاش 1000 تا گلبرگ ریز داره، یه گل رو نگاه میکنید با 2 تا گلبرگ فقط، ولی گلبرگ بسیار انحنا داره، یه گلبرگ بسیار پرز داره، یه گلبرگ بسیار صافه. نکنید شما وقتی وارد طبیعت میشید هم همین کار میکنید. شما برای اینکه توی نقاشیتون قوی‌تر و قوی‌تر بشید، مثلا توی گل و منظره و اینا، حتما وارد طبیعت بشید، از نزدیک ببینید اینا رو، لمس بکنید. فصل بهار فصل خوبیه برای اینکه گلا تازه در میان و معذرت میخوام شما میتونید که شناخت پیدا بکنید. پس برای اینکه توی نقاشی قوی بشید، مثل اساتید، همون کاری که اساتید بزرگ کردن، رفتن تحقیق کردن، شما به این روش تحقیق بکنید و یواشش متوجه میشید که دارید اجرا میکنید. شما وقتی این گل دارید میکشید انگار تو اون طبیعتید، دارید لمسش میکنید. گلی که تو طبیعت لمس کردی وقتی نقاشی میکنی، اون موقع هم همون حس و حالو داری، همون اتفاق برات میفته و بهتر اجراش میکنی، اون کارو بهتر اجرا میکنی. سعی کنید که بس فقط این نیستش که رنگو بشناسم، نه، شما باید نسبت به عناصر هم شناخت پیدا بکنید. توی خونتون چیدمان بکنید. حالا توی پیشرفتمون، آموزش‌های پیشرفتمون، حتما ترکیب‌های مختلف رو اول خودمون به وجود میاریم و بعد کار میکنیم. شما همون وسایلی که توی خونه هست بگیرید دستتون، لمسش بکنید، حرکت‌ها رو، انحناها رو، اینا وقتی که دارید قلمو رو روی اون فرم میکشید، این لمسی که از روی اون سطح مثلا گلدون کردید به شما این شناخت رو میده که شما بهتر قلم بزنید. سطح گلبرگ وقتی به این شکل دارید کاردک میکشید، شما حس اون لحظه رو دارید که با اون گل ارتباط برقرار کردید. زمانی که شناخت نداشته باشید این ارتباط ضعیفه، نمیتونید خوب اجراش بکنید. باید حتما برید و این شناخت رو توی خودتون به وجود بیارید. حالا یه شناخت از عناصر، شما گل و ابزار دیگر و وسایل دیگر رو با لمس کردن و خوب دیدن و با دقت دیدن شناخت به وجود میارید. یه شناخت هم شناخت نوری و رنگیه که آقا مثلا فلان رنگ با فلان رنگ چی میشه، رنگ‌های اصلیمون چیه، رنگ‌های مکملمون چه اتفاقی میفته، چه کار میکنه، رنگ‌های خاکستری، سیاه و سفید آیا تو طبیعت هست نیست، چه اتفاقی توی کارمون به وجود میاره. پس شما علاوه بر اینکه توی این کلاس ها دارید با رنگ شناسی، با کاردک زدن، قلمو زدن آشنا میشید، از اون طرف خودتون هم باید یه همتی بکنید، برید توی طبیعت این ور اون ور و نسبت به عناصر و ابزار و وسایلی که حالا پیرامونتون هست یه شناختی به وجود بیاد براتون. صرفا فقط شناخت رنگ ها کافی نیست، باید حتما یه زحمتی بکشید و برید این ور اون ور رو یه مقدار بیشتر شناختتون رو بیشتر بکنید. همین الانش هم من خیلی اساتید رو میشناسم که با وجود اینکه خیلی اساتید بزرگی هستن کار میکنن، من میبینم هر ماه، هر چند ماه، هر هفته میرن طبیعت، عکاسی میکنن، طبیعت گردی میکنن. هم برید بر خودتون کیفشو بکنید، یه منقلی به پا بکنید، یه کبابی بزنید، بعد از اون طرف هم نگاه کنید به برگ ها، به درخت ها. مثلا درخت هایی که میبینید، حتی خود درخت ها با هم فرق دارن. میبینید مثلا میبینید که بافت یه درخت پوستش نسبت به اون یکی پوسته فرق داره. یه پوسته هایی هر چند یه متر، نیم متر یه گره هایی داره. یه درخت هایی صاف رفته پر ترک. میدونید اینا همه جنساشون فرق داره. بس میخواید مثلا یه درخت بکشید، اون بافتایی که آشنا میشید باهاش چه اتفاقی میفته؟ شما قلمون رو که برمی‌دارید، کاردک رو برمی‌دارید، باید سعی کنید اون بافت رو به وجود بیارید، حالت اون بافت رو وجود بیارید، نه دونه دونه بشینید اونو بکشید. وقتی که شناخت پیدا کردی میتونی حالتش رو به وجود بیاری. وقتی که شناختی نداری چطوری میتونی اونو در بیاری؟ نمیدونی که اصلا چی باید، اصلا وقتی تو مسیر رو نمیدونی، اطلاعاتی نداری که درباره اینکه اون بافت اون درخت چیه، اون شاخه چیه. مثلا تو شاخه کشیدن شما دقت بکنید،
وقتی که یه شاخ در میاد رشد میکنه به یه جایی میرسه متوقف میشه، از کنارش یه بند میزنه، اون بند ادامه پیدا میکنه. بعد شاخه نگاه کنید بعد از مثلا هر نیم متر یه بند میخوره 30 سانت مسیرش عوض میشه، یه موقع به چپ میره، یه موقع به راست میره، یه موقع این ور میره، یه موقع اون ور میره، بعدش دیگه وحشی عمل میکنه. نگاه کنید اینا چیه؟ اینا شناخته. شما باید نسبت به اینا شناخت پیدا بکنید. گل‌های متعدد، کاسبرگ، گلبرگ، برگ، ساقه، شاخه، شما همه اینا رو باید بشناسید، بری ببینید که چجوری این حرکت از کنارش در اومده. شما وقتی که با نقاشی مثلا یه مدل گل میکشید تا یه حدی آشنا میشید با اینکه آقا این برگ‌ها به چه شکلی قرار گرفته. ولی مهمتر از این اینه که شما برید به صورت زنده اینو نگاه کنید. برید توی گل فروشی دقت بکنید به گل‌ها، به برگ‌ها، توی طبیعت اینا چجوری در اومدن، چجوری حرکت کردن. گذشته از شناخت رنگیش، شناخت فیزیکیش هم خیلی مهمه که حتما این شناخت رو داشته باشید. حالا هرچی شناختتون بیشتر میتونید. داوینچی میگه من تمام علوم رو یاد گرفتم که نقاشیم قوی بشه. ببینید دیگه تا چه حدی، دیگه تا چه حد عاشق این کار بوده. یعنی شما باید تمام علوم رو یاد بگیری که نقاشیت قوی تر بشه. چه لذتی میبرد در نقاشی کشیدن. چرا؟ چون نقاشی کشیدن خلق کردنه. شما وقتی میخوای یه دستگاه ایجاد کنی اول باید طراحیش بکنی. میخوای ماشین درست کنی اول باید طراحی کنی اونو. پس نگاه کنید نقاشی ایجاد ایده است. از این راهی که به تو چیزای دیگه میرسی. شما یک کارخونه BMW هم که شما حساب بکنی دنبال یه طراح حرفه‌ایه که طرح‌های خوبی به ارائه بده بهش، رنگ‌های خوبی ایجاد بکنه. نصف پولی که تو به اون BMW و بنز و پراید و چیزای دیگه میدی به خاطر اون طراحیه که طراحیش کرده. حالا ایشالله طرح‌های بهتری بزنن. و عرض به خدمتتون که فقط نکته‌ای که به شما میخوام بگم، حتما شناختتون رو نسبت به عناصر بیشتر کنید. این عنصر که به شما دارم میگم میتونه گل باشه، میتونه درخت باشه، میتونه سبزه و جنگل و دشت باشه، میتونه خونه ها و شهرها باشه، میتونه چهره ها باشه، میتونه فیگورها باشه. هر کسی هم توی زمینه خودش داره فعالیت میکنه. کسی که میخواد فیگور کار بکنه توی یک انسان رو میاره جلوش میشونه فیگور کار میکنه، نسبت به اون شناخت پیدا میکنه. یکی میخواد چهره کار بکنه، یکی دعوت میکنه میشینه جلوش چهره کار میکنه. فقط صرفا این که بریم کپی کنیم از چهره ها کافی نیست که ما شناختمون به اون بیشتر بشه. نه، باید بذارید جلوتون ببینید، نگاه کنید، لمسش بکنید. هم تو طبیعت هم تو چیزای دیگه هیچ فرقی نمیکنه. تو بحث هنری دیگه کار متفاوت میشه. خب امیدوارم که نکاتم که به شما گفتم مفید بوده باشه براتون. اگه نکته‌ای براتون سواله توی کامنت ها برای من بنویسید. زنده باشید از دوستایی که من خیلی تشکر میکنم. واقعا انرژی میگیرم، واقعا دارم میگم. وقتی بچه‌ها توی کامنت ها برای من می‌نویسن تشکر میکنن. بعضیشون دیدم ایراد میگرفتن، یکی دوتا بود که ایراد میگیرن، یکی دوتا البته توی کامنت های من اصلا چنین چیزی نبوده که بی اخلاقی بکنن. همیشه همه با اخلاق بودن و امیدوارم که همیشه کلاسای من، کلاسای من، یوتیوب من همین شکلی باشه. کسایی که میان تو یوتیوب من همه آدمای با اخلاق، با شخصیت، هنرمند و خوشحالم که توی جمع شما هستم و این افتخار رو دارم که با شما تو اینجا همراه باشم. خیلی ممنون که همراه من بودید. خیلی مراقب خودتون باشید. بچه‌ها لطفاً لایک بکنید. این هم یه نکته فنی یوتیوبیه. وقتی که لایک بکنید ویدیو رو، الگوریتم یوتیوب این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون میده. پس خواهش میکنم حتما این کارو بکنید. ویدیوها رو هم از اول تا آخر ببینید، رد نکنید. چون نقاشی چیزی نیستش که بخوام هر جاش یه نکته است بخوام اینجا وسط رو نگاه کنم آخر نگاه کنم. نه، از اول تا آخر نگاه بکنید که تو هر قسمتش یه چیزی رو یاد میگیرید. خیلی مراقب خودتون باشید. امیدوارم که مطالبی که میذارم براتون مفید باشه. سعی میکنم که مطالب رو بهتر بکنم. ایشالله جلسات بعد آموزش های بیشتری خواهیم داشت. در خدمتتون هستم. خدا نگهدار.